سیدهره و رقم شما مسئول برابر گفتن نمیشه. نه بچه کیه؟ بچه کی؟ کس جو پرو را کجا اونجا اینا کی بر ساعت قدر داره. حالا معرفی پهلوانی شهرت‌نور جوانان امید بخش عزیز پهلوان اصلا زاده‌ای همین سرزمین و فرزندی یکی از پهلوانان نامور مملکت که عین حال در ترسون‌زاده اقامت می‌کند تیمور اکرموف است و افتخار تیمور فرزندزاده هنری عزیز و نتیجه باشد عنعنه سلاله پهلوانی در این سرزمین ادامه می‌یابد. خوش آمدید. عبدالله پهلوان شهر کولو دو سلاله تیمور فرزندش در میدان شیرانی بازاروف فرزندش در میدان اما اکنون به هر دو خداوند ایمان کرد من اطمینان دارم که این آغازی سرکردهای میدان رشت است. زباده ما را در پس به هر دوی بالا برو. تشکر. این جوشم خب نه اندرانی یک غلبه دارد عبدالغفور پهلوان لفظ پهلوان رشت توفای هر اینا رو معین با توجه به هر دو گیره میکنیم. امروز وقتی بکن همه شما را خیر مقدم میگیم صاحبکاران تمام ناموس شرف جان بابا جانوف اسدالدین شایف که در سمت دلسوزی و ورزش و تربیت جسمانی هوسمندگردانی جوانان و خاصهای ورزش خدمتشان ارزنده است. امروز این کمپنه را بهر ما و شما برپا کردند و افتخاری این عمل مردم و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه رشت یک تنتنه‌ای با شکوه‌ترین نوروز فرزند پهلوان همه تشکر به پهلوان محبوبه که دو غلبه به دست آورد. شاید در جریان پیرودی چی شد؟ و نفرانی که چون گفتیم عبدالله برای مهمونی این هم شویسته کی سه جو فراکی سایده همه رفتی هنرمندان پهلوانان رو به نظر گیره دولار عبدالله روزی و پهلوان میزبان خیرت سخت دارد. Daha çay uçtu bırak, danışmaya gidelim.